اگه سیاره مشتری به ستاره تبدیل بشه چه اتفاقی میفته؟ بعضی از دانشمندان معتقدند که منظومه شمسی ما وقتی جوان‌تر بود، خورشید توسط سیارات سنگی بسیار بزرگتر از زمین احاطه شده بود و بعد از اون مشتری به سمت داخل حرکت کرد که گرانش اون مدار سیارات رو تغییر داد و باعث شد که اونها به هم برخورد کنن و تیکه تیکه بشن. برخی از اونا به خورشید پرتاب شدن و بعضی در مدار باقی موندن. با تشکیل زحل، مشتری از خورشید دور شد و بقایای اون سیارک‌های سنگی به سیارات عطارد، زهره، زمین و مریخ تبدیل شدن و این به خوبی توضیح میده که چرا سیارات درونی جوان‌تر از مشتری هستند. نه تنها مشتری مسئول اجازه دادن به زمین برای تشکیله، بلکه در حال حاضرم به محافظت از ماها کمک میکنه. تنها در دهه گذشته مشتری حداقل توسط 5 دنباله‌دار یا سیارک خطرناک برای زمین مورد اصابت قرار گرفته. اگه نیروی گرانش عظیم مشتری که این اجرام از زمین منحرف میکنه نبود، ممکن بود اونا به زمین برخورد کنند. البته مشتری همیشه هم با ما مهربون نیست. مشتری ممکنه گاهی اوقات باعث بشه که سیارک‌ها به سمت زمین تغییر مسیر بدن اما اگه مشتری به ستاره تبدیل بشه چه اتفاقی برای ما و منظومه شمسی میافته؟ جرم مشتری بیشتر از 2 برابر تمام سیارات منظومه شمسیه. زمین محکمی نداره و از همون عناصری که خورشید داره تشکیل شده. با این حال مشتری یه ستاره نیست، در واقع یه ستاره نارس مثل یه میوه کاله. مشتری جرم کافی برای ایجاد واکنش همجوشی در هسته خودشو نداره، چیزی که باعث میشه خورشید نور و گرما تولید کنه. اما اگه میتونستیم 79 تا مشتری دیگر رو پیدا کنیم و اونا رو با سیاره مشتری ادغام کنیم، اون وقت میتونستیم یه ستاره ازش بسازیم. اما این ستاره شباهتی به خورشید نداره. مشتری به یه کوچولوی قرمز تبدیل میشه، یه ستاره کوچیک نسبتاً خنک و هیدروژن سوز. اون خیلی روشن نخواهد بود. درخشندگی اون 0.3% از درخشندگی خورشید میشه. در این صورت زمین گرمای زیادی از مشتری دریافت نمیکنه. تبدیل مشتری به ستاره چیز خاصی رو برای زندگی در زمین تغییر نمیده. ما اونو از زمین میبینیم و کمی درخشانتر از ماه به نظر میرسه. از لحاظ گرانش کمی مدار سیارات دیگر رو تغییر میده، اما نه به شکلی که سیارات به هم برخورد کنن یا از منظومه شمسی خارج بشن. تنها تهدیدی که میتونه جدی باشه سیارک ها هستن که از کمربند سیارکی مشتری ممکنه به سمت زمین پرتاب بشن و ممکنه مثل 66 میلیون سال پیش تمدن ما مثل دایناسورها منقرض بشه. اما اگه مشتری به اندازه خورشید میشد، اون وقت منظومه شمسی دچار وحشتی بزرگ میشد و معلوم نبود چه اتفاقی برای ما میافتاد. احتمالاً سیارات با هم برخورد میکردن و زمین زیر رگبار شهاب سنگا ویران میشد و یا گرانش ستاره دوم زمین رو به سمت خودش میکشید و زمین رو در جا کباب میکرد. به نظر شما ممکنه مشتری در آینده به ستاره تبدیل بشه؟